با یه ترفند جالب میشه این مینی پنکیکای فوق‌العاده رو بی دردسر درست کرد. با اکوکوک همراه باشید. 2 دونه تخم مرغ، 3 قاشق غذاخوری شکر، 1 قاشق غذاخوری عسل، کمی وانیل، 2 قاشق غذاخوری روغن مایع، 2/3 پیمانه شیر. یه پیمانه و 1 قاشق غذاخوری آرد، و 1 قاشق چایخوری بیکینگ پودر اضافه و مواد رو یک دست کنید. یه قاشق غذاخوری آب و 1 قاشق غذاخوری آب لیمو هم به مواد اضافه کنید. کف تابه رو چرب کنید و اجازه بدید داغ بشه. مواد رو داخل قیف بریزید و به این شکل با فاصله داخل تابه بریزید. برگردونید تا سمت دیگرش هم طلایی بشه. اگه میخوای اولین نفری باشی که به محض آپلود آموزش جدید ویدیومون رو ببینی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. به همین آسونی پنکیکای خوشمزه‌مون آماده شدن. سس شکلات روش بزنید تا خوردنی تر بشن. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.